انقلاب کبیر فرانسه در سال 1789 رژیم چند صد ساله سلطنت مطلقه و اشرافیان را سرنگون کرد. انقلابیون حکومت جدیدی را بر اساس اصول آزادی فردی، حقوق برابر و حاکمیت مردمی پایه‌گذاری کردند و بسیاری از مردان جوان از پایان یافتن انحصار در کسب رتبه‌های بالاتر در ارتش سود بردند. ناپلئون بوناپارت یکی از آنها بود. تصمیم فاجعه بار رهبران انقلاب برای جنگ با قدرت‌های اروپایی زنجیره‌ای از رویدادها را به راه انداخت که منجر به وابستگی هرچه بیشتر حکومت انقلابی به ارتش‌ها و ژنرال‌های آنها شد. برخی از رهبران انقلابی اعلام کردند که فرانسه باید جنگ صلیبی برای آزادی جهان به راه بیندازد و انقلاب را به خارج صادر کند. یک انقلابی دیگر به نام روبسپیر هشدار داد که انقلاب نمیتواند و نباید توسط ارتش گسترش یابد. او هشدار داد هیچ کس از آزادی خواهان مسلح استقبال نمی کند. روبسپیر گفت که این کار فرانسه و انقلاب را در اختیار نخبگان نظامی قرار خواهد داد که وفاداری آنها به انقلاب را از بین خواهد برد. در آوریل 1793 روبسپیر ژاکوبن‌ها را فراخواند تا از ترور برای کنترل و حذف ژنرال‌هایی استفاده کنند که به جاه طلبی‌ها، وفاداری و شایستگی آنها مشکوک بود. طی سال‌های 1793 تا 94 ژنرال‌های زیادی دستگیر و تعدادی نیز اعدام شدند. خشونتی که با انگیزه‌های سیاسی از سوی گروه ژاکوبن‌ها به کار بسته و ترویج می‌شد، باعث گردید افراد بسیاری از جمله اعضای کنوانسیون ملی و عموم مردم از این گروه جدا شده و با آن دشمن شدند. در نهایت روبسپیر و متحدانش در 27 ژوئیه 1794 در تالار شهر پاریس دستگیر شدند و حدود 90 نفر از جمله خود روبسپیر طی روزهای بعد اعدام گردید. ناپلئون مدتی پس از سقوط روبسپیر به دلیل مشکوک بودن به همکاری با ژاکوبن‌ها زندانی بود، اما در اکتبر 1795 سرکوب شورش سلطنت طلبان در پاریس به او سپرده شد. بوناپارت برای تهاجم فرانسه به مصر به پاریس بازگشت که این اولین تلاش فرانسه برای تثبیت خود به عنوان یک قدرت استعماری در شمال آفریقا خواهد بود. ناپلئون امیدوار بود که از مصر به عنوان مسیری به هند برای به چالش کشیدن قدرت استعماری بریتانیا در آنجا استفاده کند. ناپلئون بوناپارت همچنین انگیزه‌های شخصی پنهانی برای تثبیت مصر داشت. او آگاهانه پا روی رد پای اسکندر مقدونی می‌گذاشت و امیدوار بود فتح مصر توسط اسکندر را تکرار کند. دولت دایرکتوار از بحرانی به بحران دیگر در حال حرکت بود و افراد مبالغ هنگفتی را از بحران سیاسی و اجتماعی به ویژه از طریق قراردادهای پرسود برای تامین تجهیزات ارتش به دست آوردند. کودتای 18 برومر در 9 نوامبر 1799 میلادی که بوناپارت را به قدرت رساند، به یک درس عینی در مورد چگونگی نابودی یک دولت منتخب تبدیل شد. با از بین رفتن قدرت اجرایی دولت، تنها نهاد باقی مانده پارلمان قانونگذاری بود. برادر بوناپارت لوسین موفق شد خود را به عنوان رئیس شورای 500 نفره نهاد اصلی پارلمان انتخاب کند. شایعه‌ای به راه افتاده بود که ژاکوبن‌ها در حال برنامه‌ریزی توطئه‌ای برای حمله به نمایندگان بودند. شورای 500 نفره از پاریس به سنت کلود منتقل شد، ظاهراً برای امنیت خود، اما در واقع نمایندگان را در برابر تصرف نظامی آسیب پذیرتر کرد. برنامه این بود که بوناپارت وارد اتاق مناظره شود تا مستقیما نمایندگان را مورد خطاب قرار دهد و دلایل منطقی لزوم به دست گرفتن قدرت توسط او را توضیح دهد. او زمانی که با مخالفت برخی از نمایندگان مواجه شد که فریاد می‌زدند مرگ بر دیکتاتور، با لکنت و به سختی صحبت می‌کرد. سرانجام از حال رفت و از اتاق گریخت. برادرش لوسین بود که با رفتن به بیرون نزد سربازان محافظ پارلمان و گفتن اینکه برادرش توسط قاتل‌ها تهدید می‌شود، بوناپارت را نجات داد. لوسین به سربازان اطمینان داد که تنها آرزوی برادرش دفاع از آزادی مقدس است و در یک حرکت نمایشی شمشیری به سینه برادرش گرفت و قول داد که اگر برادرش دروغگو باشد او را خواهد کشت. این ترفند جواب داد و سربازان با وارد شدن به اتاق نمایندگان شروع به متفرق کردن آنها شدند. برخی نمایندگان برای نجات جان خود از پنجره‌ها به بیرون پریده و به پارک سنت کلود گریختند. یکی از بزرگترین دارایی‌های بوناپارت به عنوان یک رهبر، توانایی او در تقویت محبوبیت خود از طریق دروغ‌های قابل قبولی است که ماهرانه به مردمی که آماده باور او بودند ارائه می‌شد. برای کسانی که متقاعد نشده بودند، او به همان اندازه آماده به کارگیری اجبار و سرکوب بیرحمانه بود. با این حال او مراقب بود که حداقل ظاهر یک رژیم دموکرات را با مجامع منتخب و همه پرسی حفظ کند. قدرت واقعی در دستان ناپلئون بود، اما او می‌دانست که محبوبیت و پذیرش او توسط مردم فرانسه به تداوم موفقیت‌های نظامیش در حین پیشروی سربازانش در اروپا بستگی دارد.
ناپلئون در سال 1804 که روسیه به ایران حمله کرد در فرانسه تاجگذاری نمود و به رویای انقلابیون فرانسوی برای رسیدن به یک جمهوری دموکراتیک پایان داد.